خدای مهربان سلام عرض میکنم. امیدوارم حالتون عالی باشه. تو این ویدیو میخوام در مورد اثرات نورو فیدبک بر چاکراهامون، بر انرژیمون، بر روی سطح فرکانسیمون صحبت بکنم و ببینیم که این نورو فیدبک به چه شکل میتونه برای ما مفید واقع بشه. ببینید، نورو فیدبک یک روش درمانی غیر تهاجمی و بدون درده که میان چیکار میکنن؟ یک سری سنسورهایی رو به مراکز عصبی و مغز شما متصل میکنن و به وسیله اون امواج مغزی شما رو بررسی میکنن و مدل امواج، کیفیت امواج مغزی شما که بررسی بشه، شما خیلی میتونید به سطح سلامتی ذهنی و عاطفی و به قول معروف روانی خودتون پی ببرید و اون رو اصلاح بکنید. حالا توی نورو فیدبک میان چیکار میکنن؟ مثلا یک سری بازیایی طراحی میکنن که شما وقتی اون بازی رو انجام میدید، اون حالت نظام پاداش و ضرری که توی مغز هست، اون باعث میشه که امواج مغزی شما اصلاح بشه. مثلا وقتی اون کار رو درست انجام میدید و اینجوری مغز رو هدایت میکنن که در واقع امواج صحیح تری درش تولید بشه و امواج اصطلاحاً اصلاح بشن، بهینه بشن. امواج مغزی ما بسیار بسیار مهمن. چرا؟ چون که تو کل بدن ما امواج الکتریکی جریان داره و چاکراهای ما با این انرژی هایی که در خودشون دارن، الکترومغناطیسی که از خودشون دارن متساعد میکنن و دریافت میکنن، همچنین یعنی هر دو تا کار رو با هم دارن انجام میدن. اثرات مهمی داره که امواج مغزی ما تو چه وضعیتی باشه، امواج مغزی ما به چه شکلی باشه و به خاطر همین این درمان میتونه برای افرادی که آرامش ذهنی خوبی ندارن، خصوصا کسایی که اضطراب بالایی دارن، استرس بالایی دارن، افسردگی دارن، اینها میتونه براشون بسیار بسیار مفید باشه. چرا؟ چون کسی که این حالت رو براش پیش اومده دائما امواج مغزیش و افکاری که توی ذهنش داره تولید میشه یه شکل و فرمیه که نتیجه شده این جلسات میاد به مرور اصلاح میکنه اینها رو و اینها باعث میشه که ما بتونیم یک سطح انرژی مناسبی رو توی بدن خودمون به جریان در بیاریم. متوجه شدید؟ چاکراها مسئول جریان انرژی توی بدن هستن و اگر یکی از اینها نامتعادل باشه یا مسدود شده باشه، البته مسدود که نمیشه ولی خب میتونیم بگیم حرکت و چرخشش خیلی ضعیف شده باشه، اینا باعث اختلالاتی میشه برای ما، حالا چه در سلامتی ما، چه در رفتار ما، چه در افکار ما. نورو فیدبک اصولا روی 3 تا چاکرا بیشتر اثر داره: چاکرای ریشه، چاکرای قلب و چاکرای چشم سوم. چاکرای ریشه که مربوط میشه به همون بحث استرس و اضطراب و نبودن اون، یعنی احساس امنیت، احساس آرامش، احساس ثبات، احساس قرار. اینها که معمولا توی فردی که خب دچار استرس و اضطراب یا احساس ناامنی پایدار هست از بین رفته. مورد بعد چاکرای قلب که مربوط میشه به عشق و ارتباطات و عواطف که خب اینها هم اگر اون امواج مغزی اصلاح بشه، خب خیلی فرد میتونه بهتر عمل بکنه، خیلی میتونه مثبت نگرتر باشه، خیلی میتونه نتایج ارتباطی خودش رو بهتر رقم بزنه، مقداری برونگراتر بشه و تأثیرش هم نهایتاً بر روی چاکرای چشم سوم اینه که باعث میشه که تمرکز و دقت که خیلی مهمه توی فعالسازی چشم سوم، یعنی قدرت تمرکز بالا توی اون دقت اون تصاویر که براتون به نمایش در میاد یا توی فعال سازیش، توی جذب انرژیش، خیلی مهمه اون تمرکز و کمک میکنه که این تمرکز قوی‌تر، محکم‌تر و پایدارتر و یه مقدار طولانی مدت‌تر شه. در واقع نورو فیدبک باعث میشه که یک بازسازی توی انرژی کلی بدن و همچنین توی سطح فرکانسی ما اتفاق بیفته و یکی از مسائلی که بسیار بسیار مهمه خصوصا برای فعالسازی چشم سوم یا تجربه‌های برون فکنی و امثال هم، همین بحث بالا رفتن فرکانسه که بالا رفتن فرکانس با اصلاح امواج مغزیه که
این وقتی که در واقع شما این کار رو دارید انجام میدید، در واقع دارید یه راه میانبر میزنید که کمک میکنه که شما بتونید اون افکار با فرکانس بالاتر، اون احساسات با فرکانس بالاتر رو بتونید توی ذهن خودتون پرورش بدید، به وجود بیارید، تبدیل به عادتش کنید و تبدیل به یک مسیر عصبیش کنید. کسی که همیشه خشمگینه، خشمگین شدن مسیر عصبی مغزش شده، و کسی که آرامه و کسی که صبوره، آرام بودن و صبور بودن تبدیل به مسیر عصبی مغزش شده. و نورو فیدبک خب توی همه مسائل میتونه بسیار بسیار کمک کننده باشه. اما نورو فیدبک علاوه بر این که این خواص رو داره، به تقویت کلی اعصاب مرکزی بدن هم کمک میکنه. و چرا؟ به خاطر اینکه وقتی که اون حالات درونی عوض میشه، ناخودآگاه فرد آرامش و قرار بیشتری رو تجربه میکنه، در نتیجه سالمتر میشه. و وقتی که ما آرامش داشته باشیم، چاکراهای ما انرژی بهتری رو جذب میکنن و انرژی های منفی ما رو هم راحت‌تر خروج میدن. ببینید حالا کسایی که اهل مدیتیشن هستن این رو کاملا درک کردن. شما وقتی به اون آرامش عمیقی میرسی، اول اتفاقی که در شما میفته اینه که احساس سبکی میکنید. چرا؟ چون اون انرژی منفی از طریق چاکراها به بیرون پرت میشن و این باعث میشه که شما اون احساس سبکی رو میکنید. حالا کسی که زیاد نورو فیدبک انجام میده، این آرامش درش عمیق‌تر میشه. ببینید برای نورو فیدبک مراکز دولتی یا یه سری درمانگاهایی که وابسته با دانشگاه‌های دولتی هستن، برید خب خیلی براتون ارزان‌تر در میاد تا بخش‌های خصوصی. پارسال فکر می‌کنم هر جلسه‌اش توی تهران 300-400 تومن بود و واقعا اگر خصوصا فکر می‌کنید که واقعا احتیاج دارید، حتما برید، خیلی براتون میتونه مفید واقع بشه. و گفتم یه سری حالا مراکز هستن به صورت پکیجی ارائه میدن، یه سری مراکز دولتی هستن که خب خیلی ارزان‌تر براتون در میاد و خصوصا کسایی که اضطراب و استرس و افسردگی دارن خیلی میتونه براشون مفید واقع بشه که اصلا کلا مدل کارکرد مغزشون بهتر بشه و با امواج مغزی صحیح، با امواج مغزی درست آشنا بشن و خیلی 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 کمک میکنه که فرکانسشون هم بتونه بکشه بالا و کلا بتونن کیفیت زندگی بهتری رو تجربه کنن، آرامش بیشتری داشته باشن و در فرکانس بالاتری باشن، احساسات بهتری داشته باشن و لذت بیشتری هم قاعدتا نصیبشون میشه، کسایی که احساسات مثبت‌تری دارن. بازم حالا سوالی در این زمینه داشتید، در خدمتتون هستم. به پایان اومد این دفتر، حکایت همچنان باقی، به صد دفتر نشاید گفت، مسئول حال مشتاقی. تو این کانال در خدمتتون هستم برای بالا بردن فرکانس، برای تجربیات ماورایی و معنوی و انشاءالله که با حمایت‌های شما بتونم همیشه در کنارتون باشم. ممنونم. فعلا خدا نگهدارتون.